سلام، مستر سیگنال هستم. تاریخ 5/3/2025 ساعتم 7:29 به وقت ایران 7 عصر. یه سیگنال براتون فرستادم، همونجور که داخل تصویر میبینید داخل کانال تلگراممون که رایگانم هست. ساعت 6:58 براتون سیگنال شورت حالت کراس فرستادم روی اتریوم. اینم تصویر سیگنالمونه که زمانی که براتون سیگنال فرستادم لایو بازار کجا بوده، کندلا به چه صورت بودن، نقطه ورودمون، تارگت یکمون که ریوارد یکه و تارگت آخرمون که ریوارد 2 رو برای ما داره. این معامله در نهایت برای ما ریوارد 2 رو میتونه داشته باشه. من میخوام بهتون بگم چرا این سیگنال رو فرستادم، چه ریسکایی داریم، در چه صورت ممکنه استاپ بخوریم و چرا ریوارد 2 رو میخوایم، چرا ریوارد 3 رو نمیخوایم. چون معمولا ما سیگنالامون روی ریوارد 3 تنظیم میشه. چه اتفاقی افتاده؟ همراه من باشید تا بهتون بگم چیکار میکنیم. طبق استراتژی F25 ما میخوایم معامله داشته باشیم و این سیگنال طبق استراتژی F25 براتون ست شده. اتفاقی که افتاده، این حرکت آخر رو ببینید. ما اول اینکه بهتون بگم محدوده ما اینجا یک سقف مهم داریم و حواسمون به این هست و از این سقف به این کف رسیدیم. اگر ما یکم برگردیم به عقب و قبلتر رو ببینیم، میبینیم اینجا یک کف بسیار مهم داریم و بازار اومده این کف رو دیده. یعنی یکی از ریسکای ما اینه که الان ما این کف رو داریم و از این کف حمایت شده، به سمت بالا اومده. پس اینجا ممکنه تغییر روند رو داشته باشیم و از همینجا بخواد به سمت این سقفی که این بالا براتون مشخص کردم بازار حرکت داشته باشه. خب الان متوجه محدودمون شدید و میدونید که الان داخل کف محدودمون هستیم. داخل کف شورت گرفتن منطقی نیست دیگه، یا ریسک کارمون رو میبره بالاتر. ولی چون قدرت روند و روند اصلی ما فعلا نزولی بازار دوست داره بریزه و ستاپمون هم شکل گرفته. این قسمت رو ببینید، این حرکتی که داشتیم، من براتون علامت بزنم، این حرکتی که داشتیم اومده پایین رفته بالا، حرکت خوبی بوده رفته بالا، ولی با قدرت برگشت به سمت پایین. یعنی اجازه نداد که بخواد خودش رو نگه داره و حرکت دیگه داشته باشه. اینجا اگر بخواد استاپ ما رو بزنه یا سناریو تغییر کنه، خیلی پرقدرت باید بره به سمت بالا. پس اگر بخواد استاپمون بخوره، خیلی خیلی پرقدرت استاپمون تاچ میشه. اما به این نقطه دقت کنید، من اینجا رو علامت بزنم، این قرمز رو میبینید، حرکتی که خیلی پرقدرت رفته بود بالا ولی خیلی شارپ به سمت پایین برگشت. همینجا برای ما ستاپ رو شکل داده، یعنی دلیلیه که ما بتونیم معامله داشته باشیم طبق استراتژی F25. اینجا خودش الان برای ما یک سقفه، یک محدود است و ما با توجه به این ریزش پرقدرت و خوب میتونیم معاملمون رو ست کنیم. به چه صورت؟ فیبو رو میندازیم از این بالا به اینجا. نقطه ورود ما الان جایی که من گذاشتم یکم بالاتر از نیم فیبو، نزدیک به 618. خب مووینگ اوریج 4 ساعته، ما تو تایم فریم 4 ساعته هستیم. مووینگ اوریج 25 ما رو ببینید کجاست و طبق استراتژیمون این الان مووینگ اوریج 25. ما همپوشانی مووینگ اوریج و فیبو رو داریم، یه کوچولو فاصله هست ولی داریم. حالا بهتون میگم چرا نقطه ورودمو یکم بالاتر گذاشتم. با توجه به اینکه توی کف محدوده هستیم و احتمال میدم که یک حرکت پرقدرت داشته باشیم یا خریدارا یه تلاشی بکنن، به خاطر همین یکم بالاتر، یعنی اومدم روی 618، معمولا روی نیم ست میکردم نقطه ورودمو، گذاشتم روی 618. چرا بالاتر مثلا اینجاها منطقی نیست نقطه ورودمون رو ست کنیم؟ چون دیگه ام ایمون رو رد میکنه. این رد کردنه که بخواد بیاد این بالاها نزدیکای مثلا استاپمون یا این محدوده ها رو بخواد ببینه، دیگه خیلی منطقی نیست. الان برای این معامله من انتظار دارم اگر میخواد طبق سناریوی ما پیش بره، بازار بیاد نقطه ورودمون رو تاچ کنه، خیلی سریع برگرده به سمت پایین. من این محدوده پایین رو پاک کنم که با ریوارد یکمون قاطی نشه. این خط آبی که میبینید ریوارد یک ماست. باید نقطه ورودمون رو تاچ کرد با هر کندلی، خیلی خیلی سریع برگرده.
اگر بخواد اینجاها بازی کنه بمونه، احتمال استاپ خوردنمون خیلی زیاده. استاپمون هم که طبق استراتژی پشت خط 1 فیبو انداختیم که میشد اینجا پشت این سقف، اما نقطه خروجمون چرا روی ریوارد 2؟ به خاطر همین کفی که بهتون گفتم مهمه. یعنی احتمال داره، یعنی این میتونه آخرین معامله شورت ما باشه. اگر قراره به ما معامله شورت بده، این میتونه آخرین موقعیت باشه و بعد از این تغییر روند داشته باشیم، تغییر حالت داشته باشیم و تا این سقف رو مثلا بازار بخواد بیاد اصلاح بده یا نه کلا بخواد تغییر روند بده. پس این آخرین شانس شورت گرفتن ماست و ما چون ستاپمون شکل گرفته میخوایم از این فرصت استفاده کنیم. چرا استفاده نکنیم؟ و میدونیم ریسک کارمون کجاست، در چه صورت استاپ میخوریم و ارزش ریسک داره. این معامله ارزش ریسک داره. نمیدونم فعال بشه یا نه، نمیدونم استاپ بشه، تارگت بشه، چه اتفاقی بیفته. فقط طبق استراتژی F25 میریم جلو ببینیم چه اتفاقی میفته. پس بریم و بیایم ببینیم برای این معامله چه اتفاقی میفته. همراه من باشید. سیگنالا رو هم که در جریان هستید داخل کانال تلگرام براتون میذارم. البته وقتی شما این ویدیو رو میبینید دیگه از معامله گذشته و نتیجه رو داخل یوتیوب دارید تماشا میکنید و نکات آموزشیش، ولی اینو کلا گفتم برای بچه‌ای که این اولین ویدیو دارن میبینن و در جریان نیستن که این معاملات رو چجوری در لایو ترین حالت ممکن میتونن دریافت کنن، داخل کانال تلگراممون عضو بشید، رایگانه و میتونید این معاملات رو همراه من بگیرید، ببینید چه اتفاقی میفته در لایو ترین حالت بازار. پس بریم و بیاییم. من برگشتم و تاریخ 9/3/2025 ساعتم 10:36 شب به وقت ایرانه و باز هم نقطه زنی داشتیم. اما این نقطه زنی فرق داره، چون این نقطه زنی با اختلاف خیلی کوچیک معاملمون فعال نشد و موقعیت رو از دست دادیم. ولی میخوام برم روی چارت و بهتون نشون بدم که چه اتفاقی افتاد و همچین اتفاقاتی پیش میاد. آیا میتونیم دستی وارد معامله بشیم؟ نمیتونیم؟ باید چیکار کنیم؟ چه اتفاقی میفته؟ و جزئیات رو بهتون بگم و میخوام بهتون بگم که این معامله رو ما داخل کانالمون از دست دادیم. همونجور که داخل تصویر میبینید تاریخ 5 مارچ من این سیگنال اتریوم رو براتون فرستادم. نقطه ورود همه چیز مشخصه و میایم پایین تر و اینجایی که امروز براتون پیام گذاشتم که با این اختلاف کم ما معامله رو از دست دادیم و نوشتم که پوزیشن فعال نشد، این اوردر رو دیگه کنسل کنید، دیگه برای ما اعتبار نداره، دیگه این موقعیت سوخته شده و نمیتونیم بگیریم. و اگر کسی داخل صرافی دیگه ای معامله کرده یا اینکه دستی وارد شده، سودش نوش جونش، ولی سیگنال ما فعال نشده. داخل کانال گزارشی که ما رد میکنیم سیگنال فعال نشده و سودی هم نگرفتیم، ضرری هم نشده، هیچ، و کنسلش میکنیم. اما بریم روی چارت ببینیم دقیقاً چه اتفاقی افتاده. خب همونجور که دارید میبینید اینجا که من دایره نارنجی رنگ رو میکشم، اینجا جایی که به سمت نقطه ورودمون اومده، عدد 2318.52 رو بازار دیده و نقطه ورود ما 2322. اختلاف خیلی ناچیز، این معامله فعال نشده. اما این اختلاف ناچیزی که بهتون میگم داخل یه سری از صرافی‌ها به خاطر اون اسپردی که هست، به خاطر اون تفاوت قیمتی که هست ممکنه فعال شده باشه. اما ما چون چارتمون روی بایننسه و اینو گذاشتیم رو بایننس که یه حالت مرجع باشه و سیگنالی که میدیم گزارشامون طبق این چارته و برامون فعال نشده حتی با همین اختلاف کم. پس این سیگنال رو از دست دادیم. شاید براتون سوال باشه که این که معاملمون فعال نشده آیا مشکل تکنیکالی داشته یا یه چیزیه که شانسی بوده پیش میاد. این نقطه زنی هایی که ما داریم، حالا ما زیاد روی خود کلمه نقطه زنی ما کار نداریم، ما اینه که اون نقطه ورودمون دقت خوبی داشته باشه که دیگه داخل این معامله هم میبینید که ما چه دقتی داشتیم و با اختلاف ناچیز فعال نشده. اینجا وقتی به سمت نقطه ورود میاد با همچین اختلافی،
اگر اون لحظه پای چارت باشیم میتونیم دستی وارد بشیم، چون اختلاف خیلی خیلی ناچیزه، خیلی خیلی ناچیزه و میتونیم دستی وارد بشیم. اما من به عنوان شخصی که دارم سیگنال میدم بهتون، کانال دارم و یک روند کاری داریم، یک قوانینی داریم، ما نمیتونیم بیایم اینجا مارکت و دستی وارد بشیم. من نمیتونم توی سیگنال بیام بهتون بگم اینجا رو دستی وارد بشید. باید طبق قوانین و اون ستاپی باشی که براتون داخل کانال فرستادم، باید اونجوری فعال بشه. و این قانونیه که من از روز اول داخل کانال سیگنال دیم گذاشتم که کارم سالم، شفاف و رو اصول و برنامه پیش بره و همچین موردی هم ممکنه پیش بیاد. جدا از این که اون لحظه‌ای که بازار به نقطه ورودم رسیده بود با این فاصله، اون لحظه من اصلا پای چارت نبودم، اصلا دسترسی نداشتم، نبودم و زمانی که من اومدم و چارت رو دیدم اینجاها بود بازار، یعنی اینقدر فاصله بود، تقریبا نصف ریواردمون رو بازار حرکت کرده بود و طبیعتا من اونجا دیگه نمیام بگم دستی وارد بشید یا الان وارد بشید، چون حجم زیادی رو ما از دست دادیم. همین جوریش معامله برای ما ریوارد 2 رو داشت. اگر میخواستیم اون نصف هم از دست بدیم که دیگه فایده نداشت، برای من ارزش نداشت و این کارو نکردم. جدا از اون قوانین سیگنال دهیمون یه وقت ممکنه استثناء باشه، ولی نه، این حالتی که پیش اومد جز اون استثناءات نبود و یه اتفاق کاملا طبیعیه داخل بازار. اما برسیم به اینجا که من چرا دیگه این سیگنال رو کنسل کردم. دلیلش مشخصه، چون این معامله داخل تایم فریم های بالاتر، همونجور هم که قبلا بهتون گفتم، داخل یک کف بسیار مهمیه و این معامله شورت ما میتونه آخرین شانس شورت گرفتن باشه و وقتی حرکت کرده ریوارد 1 مارم رد کرده تا این کف اومده دیگه داریم این ریوارد 2 رو تجربه کنه، اینجا پول بک زدنش به نقطه ورود ما دیگه درست نیست، یعنی ریسک معامله‌مون میبره بالاتر. به خاطر همین نمیخوایم روش ریسک کنیم و سیگنال رو کنسل میکنیم، میریم سراغ یه موقعیت دیگه. بازار پر از موقعیته و دیگه دلیلی نداره طبق استراتژی F25 روش معامله کنیم، یعنی دیگه اون ستاپ تمیز F25 از دست رفت. و این نکته کنکوری و مهم رو هم اضافه کنم که امروز روز یکشنبه است و تا چند ساعت دیگه کندل هفتگی میبنده و الان حرکت‌های بازار و کندلی که امشب میخواد ببنده خیلی خیلی مهمه که کجا ببنده، چه جوری ببنده و کلاً میتونه سناریو عوض بشه. به خاطر همین وقتی ستاپمون اینقدر تمیز شکل گرفته و با بگیم بدشانسی یا هر چیزی موقعیتمون از دست رفته، دیگه باید بپذیریم که این موقعیت از دست رفت و پافشاری نکنیم، منتظر موقعیت بعدی باشیم. یعنی الان این کنسل کردنه خودش اقدام خیلی مهمیه که بتونی بپذیری موقعیت رو از دست دادی، میپذیریم موقعیت رو از دست دادیم و آماده میشیم برای موقعیت بعدی. فکر میکنم دومین معامله‌ایه که پشت سر هم معامله‌مون فعال نمیشه. معامله قبلی که کلاً فعال نشد و کنسلش کردیم، اما این معامله با اختلاف خیلی ناچیز بود که نتونستیم بگیریمش و فعال نشد. امیدوارم معامله بعدی که براتون میفرستم، سیگنال براتون میفرستم و ویدیوشو داخل یوتیوب میذاریم، معامله‌ای باشه که فعال شده و تارگت گرفتیم، سود گرفتیم و بیام نکاتشو بهتون بگم. اما همین معاملاتی که فعال نمیشه یا استاپ میخوره کلی نکته داره، کلی درس داره که نکات طلایی استراتژی F25 که الانم باز نکته بهتون گفتم، این نکاته که بهتون کمک میکنه رو استراتژی F25 خیلی مسلط تر بشید. امیدوارم که سیگنال بعدی سیگنالی باشه که تارگت میزنیم. حواستون به کانال تلگرام باشه تا سیگنال بعد، موقعیت بعد. بدرود.